تا چند روز دیگه بازار باز دوباره بالا خواهد رفت و همگی در سود میره. اگه توی ویدیو رو نبینی و اکثر سرمایه‌گذار ارز دیجیتال یا کریپتو، بیت کوین، اتریوم یا آلت کوین ها هستی، میتونی که بسیار زیاد ضرر بکنی. و موقعیت خوب خرید داخل از این ویدیو برای شما میگم و در چی سناریویی میتونه بازار روندش تغییر بخوره و رو بالا بره. و قیمت های بدی که برای اتریوم میتونه داده $3000 آمریکایی است و بعدش با بالا. و همیشه داخل چارت صحبت میکنیم که چگونه میتونه بازار به طرف 3000 بره و چگونه میتونه بازار از 3000 بالا بره و چی وقت خوب خرید برای از اینا هست که بتونیم ریسک خود پایین بریم و پروفیت خود بلند ببریم. در مورد تحلیل تکنیکال بیت کوین صحبت میکنیم، در مورد تحلیل تکنیکال اتریوم صحبت میکنیم، در مورد بازار آمریکا S&P 500 و بازار دلار صحبت میکنیم که دلار فعلا تقریبا میخواد که نزولی شه و اگر دلار نزولی شه بازار سهام و بازار کریپتو رشد میکنه و فعلا هم به خاطر بازار بیت کوین و بازار کریپتو پایینه به خاطر که دلار رشد داشت، تقریبا 1.4% رشد داشت. هر زمانی که دلار رشد میکنه بازارها پایین میاد. اینا همگی میفهمه، ولی همگی میفهمه کسی نمیتونه سود بگیره. ما مثلا داخل گروه وی پی خود زمانی که اتریوم 2717 2700 چند دلار بود، ما گفتم که خریدیم و میخریمشه و بعد دیشب تقریبا بالاتر از 10% ما در سود بودیم. تنها در اسپات کسایی که بچهای بودن که رفتن فیوچر زده بودن داخل صرافی‌های مختلفه و اونا هم فایده بیشتر نسبت حتی به ما گرفتن، کسایی که به شما درس میخوندن. حالا مثلا شما میتونید داخل یوتیوب ما یاد بگیریم، پلیلیست 0 تا 100 است، پلیلیست تحلیل تکنیکال است، پلیلیست صرافی است که شما میتونید اونجا برین آموزش ببینید و از یاد بگیرید که چگونه میتونید انجام بدین تریدینگ و چه قسم میتونین که فایده بگیرید. و اینجا مثلا اگه ببینین گپ معاملاتی دلار بوده که دلار گپ معاملاتی خود رو بالا بسته کرد و فعلا گپ معاملاتی نزولی خود همچنان داره. اینجا مثلا ببینین گپ‌های معاملاتی زیادتر داخل بازارهای مالی بسته میشه، حتی اگر دلار باشه، چی از بیت کوین باشه، از هر چی باشه، چون اینجا قیمت به شکل غیر منتظره بالا شده، یعنی بالاتر باز شده. فرض بکنید که بازار باید به یک قسمت باز میشد آستاستا رو بالا میرفت، نه یک دفعه گپ با این وسط یا این بزرگی مثلا 0.27%، 0.27% بالای تمام اقتصاد آمریکا است. یعنی که تمام دلارایی که چاپ شده و داخل بانک ها وجود داره نقدینگی، تمام از این باعث میشه که روندش بالا بره یا پایین. اگر بالا بره ارزشش زیاد میشه، اگر پایین بره ارزشش کم میشه. پس اینجا 0.17% ارزشش بدون کدام دلیل بالا رفته به خاطر که خریدارا زیاد بوده و سهام و کریپتو به درات فروش بوده. اوکی، این کار نداریم، ولی ما چی را کار داریم که بازار پس دوباره میتونه که به قسمتایی که ما خط کشیدیم دوباره پس بازار برگرده و ما هم که میبینیم قابل مشهود است. اینجا یک گپ معاملاتی داریم تا این فریم 4 ساعته اگه ببینین گپ معاملاتی است. اینجا میتونم نظر وسیع تر براتون بکنم که اینجا میتونیم به رنگ سرخ بکشیم چون قیمتش میتونه که طرف پایین بیاد و کجا به قیمتای مثلا 97 و ارزش 97.70 ببینه و اگر پایین بیاد چند درصد پایین خواهد آمد تا به اینجا تقریبا 2.10% میتونه که پایین بیاد. احتمال از این است که 2.10% پایین بیاد، حتی بیشتر از 2.10% از قیمتی که فعلی است میتونه 2.35% پایین بیاد. 2.35% چی معنا میتونه برای بیت کوین، برای اتریوم با اینا بازار سعودی است. این که ما لانگ باید بگیریم زمانی که اینجا روند دلار نزولی میشه. و حالا هم اگر روند دلار ببینین، روند دلار مثلا سعودی است، اینجا رو ببینین روندش سعودی است. سعودی یعنی سقف کف بلندتر زده است، یعنی یک روند سعودی یا یک کانال سعودی برای خود ساخته. مثلا نگیره بریم کپی پیست بکنیم میشه روند سعودی است. اینجا میتونین قشنگ قابل مشاهده است که روندش سعودی است که داخل یک کانال سعودی هی بالا و پایین رفته است. و فعلا اگه ببینین شاید هم امکان دیگه هم داره که مثلا بازار دلار بتونه یک سعودی دیگه هم بزنه تا 1.133 یوم خود برسانه. امکان داره بسیار، ولی مثلا امکان از این میره که فعلا گپ معاملاتیش بسته شده و آمریکا هم که میفهمین که ترامپ گفته که ما دلار بیشتر چاپ میکنیم، وقتی دلار بیشتر بیاد ارزش خود از دست میده و این خبرها باعث میشه که قیمت خود زیادتر از دست بده. و اینجا ما یک کف داریم، کف از اینجا مثلا به این شکل کف داریم. ما اینجا ما یک کف داریم، کف معاملاتی که بازار فعلا رنج داره است و بالا همچنان اگر ویژه معاملاتی در نظر بگیریم به این شکل می باشه تا این فریم رو خردتر بسازیم قشنگتر میتونیم که ویژه معاملاتی رو متوجه شیم که بازار میایه هی پایین هی بالا، سقف‌ها با هم دیگه وصل هستن. میبینین بازار وقتی که میرسه به سقف واکنش نشون میده، دوباره به کف میرسه واکنش نشون میده، به سقف واکنش، به کف واکنش. ایناله اگر این ویژه ما رو به پایین شکستانده شود، ما میتونیم اولین قیمتایی که منتظر دلار باشیم قیمت 99 می باشه. تقریبا چند
چند درصد از 0.70% مثلا ما منتظر نزولی هستیم. 0.70% اگه نزولی شه بیت کوین باز دوباره میره به $100,000 آمریکایی میرسونه خود پس دوباره، به خاطر که دلار پایین میاد. و اگه دیدیم که بالا بره افت زیادتر می داشته باشیم، بیت کوین زیادتر هم میریزه. الان مثلا از اینجا تا به اینجا چند 0.92% میتونه 0.92% بالا بره. ولی به نظر من از اینجا میتونه که روندش نزولی شه، چون اگر کندلا رو ببینیم ایش دو داره و معلوم نیست کدام طرف میره. اگر تا این فریم 4 ساعته بکنیم بیشتر میبینیم که روند البته دو طرفه قوی است. هم اینجا به خاطر روند قبلیش بوده سعودی و اینجا هم کندلا هم که میبینین در انتهای روند سعودیش قرار گرفته. در انتهای روند سعودی اگر کندلا بزرگ می باشه به این مناسبت که بازار آخرین نفس‌های خود زده رایسته و مثل که اینجا که ببینید این سقفش از سقف دلار است که اینجا بازار یک بار واکنش نشون داده و بار قبلی که ریزش داشت 1.34% ریزش. حالا 1.30% ما بگیریم مثلا اینجا می باشه، اگر 34% اینجا می باشه، اگر پس دوباره به 99.0 چند میتونه که به اینجا برسه. وقتی اینجا برسه بازار سعودی میشه و تا این فریم روزانه را اگر ما ببینیم روند تقریبا برای ما نشان میده که نزولی است و میخواد دلش است که کمی که واکنش نشون بده و رو با پایین بیاد و حداقل به کف این کانال. اگر این کف کانال را دست بده برای فرض بکنیم به این شکل بیاد بازار و اینجا پول بک پس دوباره بشکنانه، میتونه قیمت بیاد به 97 ارزش دلار به 97. اگر ارزش دلار به 97 بیاد بیت کوین بالاتر از 1.20,000 1.30,000 استاد میشه، چون دلار خیلی ضعیف میشه و یک از نکات است که باید همگی بفهمن. و اینجا اگر ببینین دلار مثلا اینجا چند بار واکنش داد، یک بار اولی که اینجا واکنش داده بود از اینجا تا به اینجا تقریبا که افت داشته 4% یعنی نزولی بوده. 4% خیلی زیاد است و از زمانی که ترامپ آمد مثلا از زمانی که بازار دلار نزولی شد اینجا بود، مثلا از سقف قبلی خود تا به اینجا 12.50% ارزش دلار از بین رفته. یعنی که شما اگر $100 داشتین ارزش $100 شما 12% منفی خورده تا بالا. این بینی معنا است. اگر شما $100,000 داشتین $100,000 شما منفی 12% ارزش خود از دست داده و این هر قدر پایین بره $100,000 شما ارزش خود زیادتر از دست میده. مثلا از این میمونه که 10 سال 20 سال پیش شما با $100 میتونستین که بسیار چیزا رو برین بخرین، ولی فعلا با $100 چیز زیاد نمیتونین که برین بخرین به خاطر که ارزش خود از دست داده است. و به اون شکل اگر ببینیم دلار آمریکا سالانه ماهانه مثلا اگه ببینین سالانه ارزش خود پایین از دست داده است. مثلا 167 ارزش کلیش بوده در سال 85 مثلا و تا سال 2000 چند سال 2013 مثلا چند درصد از دست داده ارزش خود دلار آمریکا 55% از دست خود ارزش خود از دست داده. یعنی یک لک اون زمان تا یک لک یال قابل مقایسه اصلا نیست به خاطر که ارزش خود خیلی زیاد از دست داده. و این که روند دلار فعلا نزولی است. اینجا مثلا ببین روند نزولی است و هر قدر روندش نزولی شه به نفع بازار میباشه. حالا بریم مورد بیت کوین، مورد دلار که فهمیدیم. دلار چرا مثلا بیت کوین تا این فریم روزانه به شکل نزولی شد؟ به خاطر که دلار سعودی بود. من اینجا رو مکمل براتون پاک کنم. به خاطر که دلار سعودی بود، دلار بالا میرفت، سقف کف پرنتا 4% بالا رفت. از خاطر بیت کوین 40% تقریبا پایین رفت. 40% با دلار اگر بالا بره 40% بیت کوین میتونه پایین بیاد، چون تمام کریپتو یا با دلار معامله میشه. ارزش دلار خیلی برای ما مهم باید باشه. پس به این معنی اگر دلار 4% دیگه پایین بیاد میتونه بیت کوین 40% دیگه بالا بره. اگر 40% دیگه بالا بره فرض بکنین به کجا میرسه؟ به اون قیمتای دیگه که من گفتم براتون. 40% دیگه اگر بالا بره 1,21,000 میرسه که نه براتون گفتم که 1,21,000 میتونه قیمتش برسه. حالا 1,21,000 هم نه 1,10,000 هم بگیریم 1,9,000 هم بگیریم اوقات بد نیست. از اینجا تا مثلا تا 1,10,000 میتونیم 27-30% یا به اندازه فایده خود بگیریم از بازار و اینم بدک نیست. میتونیم که به اندازه فایده خود بگیریم و اکثرشانی رو اینجا تشکیل بدیم. بعدش پس نزولی‌ها هم شورت بگیریم. کسایی که میگن که ما شورت میخوایم بگیریم داخل صرافی‌های بایننس یا نمیتونیم، شما داخل صرافی‌های همچون وکس یا میتونید کار انجام بدین. یکی از صرافی هست که من فعلا داخلش ترید میکنم و یک چیزی پول انداختم به خاطر ترید فیوچرز و برای من مثلا خیلی خوبیای دیگه هم داره. مثلا من میتونم از این به شکل آیدراپ یاش استفاده بکنم بدون از اینکه پیسه خود ترید بکنم. بیایم مثلا لینک بکنم ایمیل خود و نمبر تلفن خود $400 برای من پوزیشن میده. با $400 ضرب 50 میتونم که پوزیشن باز بکنم داخل فیوچرز. 15 مثلا دلار برای من میده. اگه برم من اینا رو سابسکرایب داخل تلگرام یاد داشته باشم. ببین اینجا $100 اگه من بگذارم برای من و $1,000 هم ما فیوچرز تریدینگ ولیوم داشته باشم برای من $3,000 با ضریب 100 میتونم که پوزیشن بگیرم. یعنی $3,000 میتونم با ضریب 100 همراهش پوزیشن بگیرم. متوجه شدین؟ یعنی تقریبا $300,000 میشه تقریبا ضرب 100 اگه بگیم با $300,000 میتونم پوزیشن باز بکنم. و این پیسه هم صرافی است. اگر فایده گرفتم میتونم پول زیر بکشم، اگر فایده نگرفتم پول صرافی از بین میره. و حالا میتونم حتی میتونم اینجا مثلا ما $10,000 بیارم داخل همین $10,000 که دارم بیام اینجا دپوزیت بکنم برای یک روز تقریبا
تقریبا مثلا نگاهش بکنم اینجا 3 روز مثلا من نگاهش بکنم و همین 10000 اینجا باشه برای ما به خاطر که 10000 دپوزیت کردیم برای ما $4000 پوزیشن آی دراپ میده که با این میتونم بازم ترید بکنم داخل فیوچرز و میتونم با پول خودم هم ترید بکنم. و اگر شما میخواین که ریوارد رو بگیرین لینک صرافی داخل دیسکریپشن هست، برین اونجا ثبت نام بکنین و بعد از اینکه ثبت نام کردیم ایمیل و نمبر تلفنتون بندازین و میتونین که از این مزایا استفاده بکنین، برین فیوچرز ترید بکنین و برین هر کار دیگه که میخواین انجام بدین. اگر پولای شما به هر حساب به هر دلیل مشکل پیدا میکنه با تیم ما داخل سایت ما sano016.com وارد شوین، در بخش چت نوشته بکنین، یو آی دی خود روان بکنین و بگین که چی مشکل برای شما پیش آمده، ما حتما پیگیری میکنیم و جوابدهی هستیم و هر مشکل با صرافی باشه سپورتشون و مثلا لایف سپورتشون اگر مسیج بکنین هم برای شما جوابدهی است. اینجا مثلا شما میتونید با تیمشون صحبت بکنین یا این که با ما صحبت بکنین اگر مشکل اونها حل نتونستن، بعدش ما میتونیم به شما کمک بکنیم و هر چیز دیگه که باشه داخل صرافی میتونید شما برای ما مسیج بکنین و ما هم بتونیم حل بکنیم. اینجا میتونید شما فیوچرز بگین. حالا فرض بکن بازار مثلا اینجا شما اسپات ترید میکنین، اینجا متوجه میشین که روند نزولی شده، وقتی روند میفهمین که نزولی شده شما میتونید اینجا معاملات شورت بگیرین، مثلا لورج 10 لورج 5 یا البته اول باید از تجربه کاری داشته باشین، بدون تجربه نبیاین و حتما در موردش درس بخونین، یاد بگیرین، بعدش بیاین. حالا ایتریوم اگر ببینین تایم فریم روزانه است، ببینین روندش داون ترند میگه، میشه روند نزولی هستی که بازار سقف و کف پایین تر داره. اینجا مثلا ببینین حالا مثلا سقف بعدیش چند باشه $3000 آمریکایی باشه و بعدش از اینجا برای ما بسیار مهم است. اگر پس دوباره از این منطقه بیای بشکنانه کف قبلی خود که 2600 بود رو و پایین اینجا بشکنانه، من دیگه به این مثلا روند میگم که میتونه تا 2100 هم بتونه که بیای. اگر چی میشه که مثلا از اینجا نبیایم و فقط بیای قیمت از قیمت 3000 از اینجا شروع بکنم بالا رفتن مثلا 3200 3300 پس دوباره یک پول بک کم و بیشی مثلا به این منطقه بزنه که اینجا مثلا مناطقی که قیمت 2250 رو بالا بشکنن لیکوید شه از یا پس دوباره پایین کمک بیاد و شروع بکنن به بالا رفتن و هر باری که بالا میره سقف قبلی خود باید بشکنن، مثلا سقف قبلیش اینجا بود بشکنن پس دوباره با پول بکا به اینجا بیایم من بتونم که متوجه شم که روندش تغییر خود و اینجا میتونم که با خاطر جمع بتونم که وارد پوزیشن ایتریوم شم که قیمت‌های بلندتر رو ببینه. حالا مثلا فرض بکنین بازار اینجا کفای پایینتر داده و سقف‌های پایینتر داده، یعنی نشان دهنده از این است که روند نزولی است و اینجا منتظر میباشیم که 3000 بازار ایتریوم چی کار انجام میده. اگر یک رو بالا بشکنه پس دوباره پایین پس دوباره بالا میتونه که منتظر $4700 هر واحد ایتریوم باشم. اگر یکی مثلا از اینجا بشکنه رو پایین پس دوباره پول بک من استقامت بزنه و میتونم که منتظر بازار نزولی تر دیگه از هم باشم. و این استفاده میکنم با در مورد آلت کوینایی که مثلا شما میخواین بخرین، اگر ایتریوم رشد نکنه شما نمیتونین ایج آلت کوین رو خرید و فروش بکنین چون ایتریوم بالای آلت کوینای دیگه تاثیرگذار است. بخواین نخواین 30% اگر قیمت ایتریوم پایین بیاد میتونه که آلت کوین ها 40% 50% پایین بیاد. معلوم نیست شاید مثلا اینجا شور نخوره ولی که اگر ایتریوم بتونه 40% بالا بره میتونه که آلت کوین ها هم به ایتیج خود برسانه. همه چیز امکان پذیر است. دلار هم منتظرش باشین. DXY اینجا است. DXY وقتی DXY رو به پایین باشه، ایندکس دلار رو به پایین باشه به معنای از این رشد بازار است. اگر این سعودی باشه به معنای نزول بازار است. حتما متوجه باشین. بعدش بیت کوین ایتریوم تحلیل بکنین و بعدش وارد آلت کوین شین. در غیر صورت این کار انجام ندین. هر فیدبک دارین، هر پیشنهاد دارین داخل کامنت برای من نوشته بکنین و تشکر از اینکه ویدیو رو تا بالا بیننده هستین. اگر ویدیو رو لایک بکنین و ما رو سابسکرایب داشته باشین خیلی هم خوش میشیم. شب و روز خوب و خوش داشته باشین. الله نگهدار همه شما عزیزان.